خاک سپاری حافظ. روزی که حافظ از دنیا می رود، برخی مردم کوچه و بازار به فتوای مفتی شهر شیراز به خیابان می ریزند و مانع دفن جسد شاعر در مصلای شهر می شوند. به این دلیل که او شرابخور و بیدین بوده و نباید در این محل دفن شود. فرهیختگان و اندیشمندان شهر با این کار به مخالفت برمی خیزند. بعد از بگو مگو و جر و بحث زیاد، یک نفر از آن میان پیشنهاد می دهد که کتاب او را بیاورند و از آن فال بگیرند و هرچه آمد بدان عمل نمایند. کتاب شعر را دست کودکی می دهند و او آن را باز می کند. این غزل نمایان می شود. ای برندان مکن ای زاهد پاکیز سرشت، که گناه دگران بر تو نخواهند نوشت. من اگر نیکم و گر بد، تو برو خود را باش. هر کسی آن درود عاقبت کار که کشت. همه کس طالب یارند چه هوشیار و چه مست. همه جا خانه عشق است چه مسجد چه کنشت. همه از این شعر حیرت زده می شوند و سرها را به زیر می افکنند. سرانجام دفن پیکر حافظ انجام می شود. از آن زمان به این دلیل که حافظ از عالم غیب سخن گفت و اشعارش همیشه زنده اند، لسان الغیب نامیده شده است.